بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و سلام علی رسول الله. دعایی که هنگام قربانی کردن گفته می شود: بسم الله والله اکبر، اللهم هذا منك ولک. یعنی به نام الله و الله بزرگ است. بار الها، این قربانی که من انجام می دهم نعمتی هست از جانب تو که بر من عطا کرده ای و این قربانی من خالص به خاطر رضایت تو است. و وقتی که انسان قربانیش را انجام دادنی می شود دعا می کند: اللهم هذا عنی و عن اهل بیتی. بار الها، این قربانی از من است، از نام من است و از نام اهل بیت من، خاندان من. پس هنگامی که رسول الله صلی الله علیه و سلم قربانی کردند گفتند: بسم الله والله اکبر، هذا عنی و عمن لم یضح من امتی. گفتند این قربانی از نام من است و از نام امتان من، آنهایی که قربانی را انجام ندادند. آن امتانی که به عذرهای گوناگون قربانی را انجام داده نتوانستند و نمیتوانند، به سبب تنگدستی و فقر و ناداری قربانی انجام داده نتوانستند و نمیتوانند، رسول الله صلی الله علیه و سلم از نام آنها هم قربانی انجام دادند. اللهم صل و سلم علی سیدنا و نبینا محمد و آله و اصحابه اجمعین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.